چه خوب شده. خدا وکیلی؟ آره. الان خاره؟ آره. خب گوش کن. من بودم و یه حریف روسیه‌ای 200 کیلو پرستینه رو یه جا زدم. سلام. اخ اخ داداش خوبی؟ آره بابا دارم میام دیگه. آقا علمکو بپا. این رضاشون هم بگو بیان. خب این ساختمونه بود که گفتم اینا اون ساختمون بزرگه رو میگی یکیشونه؟ این نماشو با کل رنگ بزنی. چی شد؟ چرا؟ آقا علمکو بپا. خلاصه 200 کیلو تنهایی زدم دیگه. حالا چند نفر بودی؟ 2 نفر. چندم شدی؟ دوم وایسا اینور ببینم این چیه. چه میدونم چیه. ماشاءالله. مثلا میگفتم حریف خیلی قدر بود. سعی کرد. زنده باشی. حالشون. قربان شما. کله منو داغون بیکنی. آقا بنا کن میدم. بیا اینور بابا مرد گنده. بیا اینور. سلام سعید جان. شکرم علی جون. ماشاءالله حسینه. آره داداش قربونت برم. یه نفر حساب میکنم. یه بالا. مرسی. همین بغله همین بغل. سعید بپا. چی شد؟ صبر کن ببین. حسین چی صبر شد؟ کن وایسا. ای جان. هیچ چیش نشد. چی شد؟ چیش نشد. ای جان. قربونت برم بابا. جون. بازم دمش که اینو گذاشته. استغفر الله رب واتوب اليه انه كان توابا